حالا در استودیو با ما شارح رادیوی افغانستان آزاد حضور دارند قادر حبیب. تشکر زیاد که مهمانی ما شدید. لطفا بگویید که در رابطه با ترکش مرگباری اخیر چه معلومات تازه را دسترسی شما هست تا این لحظه؟ بله، تازه ترین ارقام در ارتباط با تلفات ترکش کابل به دست ما رسیده به نقل از مقامات وزارت صحت عامه افغانستان این است که حداقل 80 نفر در این انفجار کشته شده و بیش از 350 تن دیگر زخمی شده. مقامات صحی میگن که بیم آن می رود که تعداد کشته شده ها از این بیشتر شود از جایی که تعداد زخمی ها بلند است. این تازه‌ترین رقم در ارتباط به تلفات است و در این حال در ارتباط به چگونگی این حمله گفته میشه که این حمله در یکی از تانکرهای فاضلاب که از منطقه فاضلاب را انتقال میداد مواد انفجاری جابجا شده بود که این تانکرها مربوط به شرکت‌های خصوصی میشه و آنها جواز یا اجازه نامه رسمی دارند که از این مناطق اجازه عبور دارند در ساعات روز و حال نیروهای امنیتی را بررسی میکنند که این تانکر مربوط کدام شرکت بوده و چگونه تانسته که قدر مواد به این مقدار زیادی از مواد انفجاری را در این نقطه حساس شهر کابل وارد کنه و در این ساعت پر ازدحام انفجار بده. طوری مشاهده می شود حمله های انتحاری در افغانستان تا رفت گستاخ‌تر می شود. این بار حمله مرگبار در ماه شریفی رمضان صورت گرفت، ماهی که برای مسلمانان مقدس است. این را چگونه می توان شرح داد؟ دقیقاً قسمی که شما در جریان هستین در این هفته اول ماه رمضان این دومین انفجار است. پیش از این در ولایت خوست انفجار شدید رخ داد. حمله انتحاری طالبان، گروه طالبان مسئولیت آن حمله را به عهده گرفتند که شدیداً از طرف مجامع مختلف محکوم شد. نهادهای اسلامی و مدنی و همچنان مردم عام واکنش خیلی تند در ارتباط به این حمله نشان دادند که در ماهی که ماه رحمت و مرحمت به مردم و بر مسلمانان دانسته میشه اینا چگونه این انفجارها رو این انتحار را انجام میدن. اما سخنگوی طالبان گفت که در ماه رمضان جهاد که اونا جهاد مینامن امین جنگشان و امین حملاتشان را که عمدتاً ملکیان را تلفات و قربانی میگیره گفتن که این ثواب از این دو برابر است که اون هم یک واکنش خیلی منفی از طرف مردم هم در قبال داشت. تاکنون گروه مسئولیت این ترکش رو برداشت گرفته یا نه؟ تاکنون هیچ گروه مسئولیت این حمله را به عهده نگرفته. تعداد تلفات ملکی ها بلند است و در گذشته هم زمانی که حتی گروه داعش در افغانستان ظهور نکرده بود، زمانی که تلفات ملکی در حملات انتحاری بلند می بود، طالبان سکوت اختیار میکردن و یا رد میکردن دست داشتن در او حمله را. این بار تا هنوز نه گروه داعش و نه گروه طالبان این مسئولیتی حمله را به عهده نگرفتند. فکر میکنید چه راه حل وجود دارد برای کاهش دادن این گونه خشونت ها؟ خب نیروهای امنیتی افغانستان، ما صحبت با وزیر کشور افغانستان، سخنگوی وزارت کشور ساعت قبل داشتیم. اونا میگن که ما از حملات زیاد جلوگیری میکنیم. قرار بود که یک حمله دقایق بعد از این حمله صورت بگیره که اونا از او جلوگیری کردن، اما در موارد هست که نمیتونن جلوگیری کنن. حملات تروریستی غیر قابل جلوگیری است. اما این نمیتونه که یک بهانه برای کمکاری و نبود کادرهای درست در سطوح و رده‌های مختلف نیروهای امنیتی افغانستان این را قلمداد کرد. تشکر برای صحبت. خاطررسان میشویم که در استودیو با ما قرار داشتند قادر حبیب، شارح رادیوی افغانستان آزاد. یک بار دیگر سپاسگزارم.